توی خونه که بودم این حس به من دست میداد که باید از خونه برم بیرون و یه نفر رو بکشم. سوار دوچرخه می شدم و کوچه به کوچه دنبال قربانی می گشتم و تا زمانی که کسی رو نمی کشتم روحم آروم نمی گرفت. این بخشی از اعترافات مردی بود که با چهره آروم و خونسرد به قتل 15 زن و دختر کودک و یه پسر بچه 10 ساله اعتراف کرد. یه مرد 40 ساله اهل آبادان که بعدها به قاتل دوچرخه سوار معروف شد. چهاردهم فروردین ماه سال 87 مردی با مراجعه به اداره آگاهی اعلام کرد که مادر 50 سالش زنی به اسم کامله روز قبل از خونه خارج شده و هنوز برنگشته. اون روز خانواده کامله همراه با پلیس تمامی مناطق و نهادها و بیمارستانایی که ممکن بود کامله اونجا بوده باشه رو گشتن، اما اثری از اون نبود که نبود. تا اینکه عصر روز بعد گزارشی مبنی بر کشف جسد یک زن میان سال در یک جوب آب نزدیک آبادان به پلیس داده شد. بله، جسد متعلق به کامله بود و جمجمه اون به طرز وحشتناکی خرد شده بود. پلیس سریعا به تجسس اطراف محل کشف جسد مشغول شد و تونست بفهمه کامله در نیزاری در همون نزدیکی به قتل رسیده و جسد اون تا نهر آب روی زمین کشیده شده. تقریبا هیچ سرنخ مهم دیگه‌ای تو این پرونده کشف نشده بود که اردیبهشت همون سال، یعنی 24 روز بعد از قتل، خبر قتل فجیع دختر بچه 9 ساله به اسم فاطمه مقابل در خونشون تو بهمنشیر به پلیس گزارش شد. روز 6 اردیبهشت ماه بود که فاطمه 9 ساله جلوی در خونشون واقع در شهرک مروارید مشغول بازی بود که به طرز نامعلومی ناپدید شد. خانواده فاطمه زمانی که نتونستن اثری از اون پیدا کنن، موضوع رو فوراً به پلیس گزارش دادن. تیم بررسی هنوز توی راه بود که خبر رسید جسد برهنه فاطمه تو فاصله 150 متری خونشون پیدا شده. اینجا صحبت از جسد برهنه شد، اما تو هیچ منبعی به تعرض به قربانی‌ها اشاره نشده. با توجه به انگیزه قاتل از قتل‌ها و وضعیت روانی اون، هم سناریوی تجاوز میتونه امکان پذیر باشه و هم عدم تجاوز. و برهنگی اجساد رو میشه اینطور توجیه کرد که قاتل برای تحقیر بیشتر اجساد این کارو کرده. تو مورد فاطمه هم جمجمه قربانی متلاشی شده بود و پیکر کوچیک و بیجون اون با خاک ستار شده بود. بعد از کشف جسد پلیس به 2 تن از بستگان فاطمه مظنون شد و اونا رو دستگیر کرد. اونا مدتی بعد به قتل فاطمه اعتراف کردند. اما نکته جالب این که در زمان بازسازی صحنه قتل صحبت‌های مظنونین با مدارک جور در نمی اومد. تو همین زمان، یعنی تاریخ 31 خرداد ماه همون سال، خبر قتل یه دختر بچه 12 ساله به اسم خدیجه بغلانی به پلیس گزارش شد. حالا دیگه مشخص شد که اون 2 نفر بیگناه بودن و قاتل شخص دیگه ایه. و اما خدیجه، با ناپدید شدن خدیجه برادر و خواهرش شروع به جستجوی اون منطقه کردن و بعد از 10 دقیقه دمپایی اونو بالای پل خاکی روی نهر پیدا کردن. خدیجه پیدا شد. اون هنوز زنده بود و سر و صورتش غرق در خون. آمبولانس فوری از راه رسید، اما قبل از رسیدن خدیجه به بیمارستان با توجه به 11 ضربه سنگینی که به سرش وارد شده بود، خونریزی بهش امان نداد و تو همون آمبولانس تموم کرد. کلی قتل شبیه به هم از سال 83 رو دست پلیس مونده بود و هنوز موفق نشده بودن قاتل رو دستگیر کنن. پلیس آگاهی سرگردون مشغول تحقیق روی پرونده ها بود که زنی 33 ساله به اسم فوزیه با مراجعه به اداره پلیس اعلام کرد که از سوی یک مرد مورد حمله قرار گرفته
اون به پلیسا گفت که تو منطقه بهمنشیر یه مرد جوان با چاقو به اون حمله کرده. اون مرد بعد از زدن ضربه فکر کرد که فوزیه شانسی نداره و خواهد مرد. به همین خاطر اونو همونطور رها کرده بود و از اونجا رفته بود. پلیس تو قدم اول تمام تصاویر مردایی که سابقه دار بودن رو به فوزیه نشون داد. شاید که ضارب یکی از اونا باشه و اتفاقا یکی از عکس‌ها توسط فوزیه تایید شد. اون عکس متعلق به یه مرد 40 ساله به اسم فرید بغلانی بود که قبلا 2 بار تو سالهای 73 و 77 در مجموع 5 سال رو به خاطر خشونت علیه زنها توی زندان بوده. حتی یه بارم در جریان همین قتل‌ها که انجام داده بهش مشکوک شده بودن و بازداشتش کردن. اما به دلیل عدم وجود مدارک کافی بعد از مدتی آزادش کردن. فرید در ابتدا همه چیز رو انکار کرد، اما زمانی که با فوزیه روبرو شد به ناچار به همه چیز اعتراف کرد. با اعتراف فرید در مورد چاقو زدن به فوزیه، سطل بزرگی که 4 سال بود تونسته بود از جنایات فرید محافظت کنه ترک برداشت. در ادامه جلسات بازجویی کارآگاه‌ها موفق شدند دونه بدون نکات مبهم پازل جنایات نیزار و نخلستان بهمنشیر رو کنار هم بچینن و در نهایت فرید دیگه نتونست ادامه بده و به همه چیز اعتراف کرد. اون اعتراف کرد: اواخر سال 83 تازه از زندان آزاد شده بودم و دوباره به همون کار قبلیم برگشته بودم. داشتم از محل کارم برمیگشتم که یه زن 60 ساله به اسم نوریه که در حال قدم زدن تو نخلستان بود و به قتل رسوندم. بعد از این قتل حسابی ترسیده بودم و از اونجا فرار کردم. تا چند روز عذاب وجدان داشتم. اما مدتی بعد احساس کردم که بعد از ارتکاب قتل به یه حس آرامش خاصی رسیده بودم. آرامشی که به خاطر نفرت من از زنا و انتقامی که گرفته بودم بود. پس اول شهریور 84 تصمیم به قتل بعدی گرفتم. از خونه بیرون زدم و در حال عبور از نخلستان‌های نزدیک شط یه دختر بچه 9 ساله تنها رو دیدم. اونو با یه ضربه میله آهنی به سرش از پا درآوردم. موقع فرار متوجه شدم که یه پسر بچه 10 ساله که پسر عموی اون دختر بود منو دیده. پس مجبور شدم تا اونم به همین شکل به قتل برسونم. بعدش هم جسد اونا رو تو همون نزدیکی از زیر یه تپه شنی دفن کردم. 2 ماه بعدش یعنی 16 آبان دختر 13 ساله‌ای به اسم خدیجه مقدم و به همین روش از پا درآوردم. و بعد از این قتل بود که دیگه کشتن آدما برام راحت شده بود و یاد گرفته بودم که تومه‌هامو غافلگیر کنم و از پشت بهشون ضربه بزنم. اینطوری هیچ خطری از سر و صدا و درگیری منو تهدید نمی‌کرد. فرید تو ادامه 12 قتل دیگر رو به همین شیوه انجام داد. اون میگفت بعد از انجام قتل اگه قربانی طلای وسیله ارزشمندی هم داشت از اون برمی‌داشتم و بعد از اینکه مطمئن می‌شدم مردن چند ضربه دیگه با لگد بهشون می‌زدم. اینجوری آرامش بیشتری به دست می‌آوردم. هر چی جلوتر می‌رفت آتش فرید برای ارتکاب قتل بیشتر می‌شد و فاصله بین قتل‌ها کمتر، تا اینکه رسیدیم به اون 3 قتل آخر که تو ابتدای ویدیو گفته شد. اون هیچ کدوم از قربانیاشو از قبل نمیشناخت و بعد از انجام قتل میله آهنی یا همون آلت قتاله رو تو گودالی که براش درست کرده بود پنهون میکرد. از دوران کودکی و شیوه تربیتی فرید چیز زیادی منتشر نشده، اما همین مقدار کمی که منتشر شده قابل توجهه. فرید توی خانواده فقیر به دنیا اومد و بزرگ شد، همراه با مادر و پدر بزرگش. هیچ نامی از هیچ مردی که پدر خطابش کنیم تو پرونده ذکر نشده و اتفاقا همین مورد ما رو به یه حدس خیلی خیلی مهم و قوی میرسونه که انتهای ویدیو در موردش صحبت میکنیم. فرید میگه مادرم به شدت منو آزار میداد و به همین خاطر از اون متنفر بودم. تا 12 سالگی به من گفته بودن که مادرم زنموی منه و زمانی که من حقیقت رو فهمیدم کینه من از مادرم و زنا بیشتر شد. آزار و اذیت‌های مادر فرید و میزان تنفر از اون باعث شده بود تا فرید به پدر بزرگش وابسته تر شه. پدر بزرگ فریدم یه مرد زن ستیز بود که چندین بار جلوی چشمای فرید تو کودکی به زنا تو خیابون حمله کرده بود و حتی اونا رو کتک هم زده بود. فرید خیلی زود ازدواج کرد و صاحب 4 فرزند بود. اون قبلا 2 مرتبه به خاطر ضرب و شتم زنا تو سالهای 73 و 77 دستگیر شده بود
به همین خاطر در مجموع 5 سال پشت میله‌های زندان گذرونده بود. اون توی اعترافاتش میگفت وقتی توی زندان بودم با خودم گفتم که اگه بعد از کتک زدن اون زنا اونا رو کشته بودم الان پشت میله‌های زندان نبودم و این شد که تصمیم گرفتم وقتی آزاد شدم بعد از ضرب و شتم زنا اونا رو از بین ببرم تا دیگه کسی نباشه که ازم شکایت کنه. کینه و نفرت اون از زنا به قدری بود که مجازات زندان اونو از کتک زدن زنا منصرف نکرد. تنها باعث شد که اون برای کتک زدن زنا فقط نقشش رو تغییر بده. اون میگفت که بعد از انجام هر قتل احساس گناه میکرده، اما این احساس انقدر کافی نبوده که جلوی قتل بعدیشو بگیره. بعد از تکمیل شدن پرونده و تایید روانپزشک مبنی بر صلاحیت روانی اون برای محاکمه، جلسات دادگاه فرید بغلانی تشکیل شد. زمانی که فرید چوبه دار رو به خودش نزدیک دید، زیر همه چیز زد و گفت که تمام اعترافاتش زیر شکنجه بوده. اما خب تمام شواهد بازسازی صحنه‌ها نشون میداد که کار خودشه و همین باعث شد تا صحبت‌های اون مورد قبول دادگاه واقع نشه. در نهایت تو روز 22 آبان ماه سال 89 فرید بغلانی تو زندان کارون اهواز در حالی که پدر و مادرش هم حضور داشتن به دار آویخته شد. تو این پرونده عملکرد پلیس به شدت ضعیف بود. 16 قتل تو فاصله 4 سال توی منطقه محدود اتفاق افتاد و در آخر هم به شکل خیلی اتفاقی و با کمک یکی از بازمانده‌ها که خودش میبایست مرده باشه قاتل شناسایی شد. یعنی که این زنجیره همچنان میتونست ادامه پیدا کنه. قسمت تأسف‌بار این که قاتل یه سابقه دار بود و تو آرشیو آگاهی با جرم مشابه اسمش ثبت شده بود. پلیس با یه اطلاع رسانی ساده میتونست دست کم ساکنین اون منطقه رو هوشیار کنه، یا با افزایش واحد گشتنی تو منطقه یا نصب دوربین. به هر حال مطمئناً میشد که خیلی از قربانی‌ها الان زنده بوده باشن. اما در مورد فرید بغلانی واقعاً چه عواملی باعث شد تا چنین قاتل خونسردی از دل جامعه متولد بشه؟ مادر فرید به عنوان تنها زنی که توی دوران کودکی فرید وجود داشته، با رفتارهای آزاردهندش از همون ابتدا تخم نفرت رو تو دل اون کاشت و آبیاری کرد. به خصوص زمانی که تو این 12 سال به فرید گفتن که اون در واقع تو تمام این سالها مادرش بوده، این کینه و نفرت دو چندان شد. چون متوجه شد کسی که اذیتش میکرده دقیقاً تنها کسی بودی که نباید اذیتش میکرده. خصوصاً این که تو تمام این 12 سال اون حسرت حضور مادر رو تو دل خودش حمل میکرده و مادرش هیچ وقت هیچی بهش نگفته. چنین پنهونکاری مهمی از سوی خانواده میتونه باعث بروز بی‌اعتمادی اول به خانواده و در نهایت به افراد جامعه بشه. اما میرسیم به پازل گمشده پدر فرید. توی پرونده هیچ کجا اسمی از پدر تو زندگی فرید نیست. در کنار این موضوع که تا 12 سالگی فرید مادر خودش و دختر عموش معرفی کرد و اینکه همگی با پدر بزرگ فرید زندگی میکردن، میشه حد زد که فرید حاصل یه ازدواج نبوده. اگه اینطور باشه نفرت از مادر و بعدها از زنا خیلی منطقی تر به نظر میاد. مشابه چنین تنفری رو توی همین کانال تو پرونده قاتل کره چشمی میتونین ببینین. خوشحال میشن در مورد این حدس شما هم نظرتون رو کامنت کنین. اما عامل دیگه که به شکل مستقیم رو نحوه برخورد فرید با زنا تأثیر گذاشته بود، رفتار پدر بزرگش با زنا بود. اون به عنوان مهمترین الگوی فرید تو دوران کودکی همونطور که گفتم یه مرد زن ستیز بود، تا جایی که یکی دو بار جلوی چشم فرید زنا رو به باد کتک گرفته بود. در آخر میبینیم که فرید بدون توجه به احساسات خودش و دیگران و بدون پشیمونی جون بی‌دفاع ترین قش یعنی کودکان دختر رو به وحشیانه ترین شکل ممکن میگرفت. همین رفتار فرید به تنهایی نشون دهنده شخصیت ضد اجتماعی اونه. به خاطر اهمیت و وسعت بحث این اختلال حتما توی ویدیوی مجزا در موردش صحبت میکنم و تفاوتشو با سایکوپت میگم.